در دل او خدا خود این خبر، خامنه ای. او شاید مثلا یک مقدار محبت به عمر به عایشه داره خامنه ای، از حرفاش پیداست. و این که عقایدش بعد عقایدش رو زیاد نمیگه خامنه ای، که او یک کتابی او عالم آنچنانه هم که نیست خامنه ای که عالم بزرگی باشه. و در زندگیش مراحل مختلفی داشته. سابقا که آقای کی بود، محمد علی ابتهی، یک مصاحبه کرده بود، میگه در مشهد اینو سابق به این وهابی میگفتن. خودش هم گفته که مردم به من میگفتن که من سنیگری میکنم. خب این خودش گفته که مردم مشهد به من مرا متهم به سنیگری میکردن. خب حتما در یک حرفای میزده که در اون حرفایش یک میلی بوده، یک دوستی بوده نسبت به ابوبکر، به عمر، به عایشه. کسی که میل به دشمنان اهل بیت علیهم السلام داشته باشد، خب اون شیعه خیلی پاکی نیست. این از یک طرف. از جانب دیگر این شخص خب خیلی از لحاظ عملی خیلی به مذهب ضرر رسانده، به شیعیان ضرر رسانده و مذهب را عقب زده و بعد نسبت به امام زمان علیه السلام جسارت کرده. همین که میگه من نایب هستم، اختیارات من اختیارات امام زمان علیه السلام و من ولی مسلمین هستم، امام مسلمین هستم. این اصلا دهنکجی بسیار بزرگه نسبت به امام زمان علیه السلام. لذا این یک خدمت شما عرض کنم که شما اگر در دوران منصور اگر بودید، منصور خیلی علاقه داشت نسبت به امیرالمؤمنین علیه السلام و منصور خیلی احادیث نقل کرده. اینا مأمون همچنین نسبت به اهل بیت علیهم السلام احادیث نقل کرده، در فضل اونها مأمون که مناظره میکرد در برتری امیرالمؤمنین علیه السلام. اما خود اینا دستشان وقتی که میرسید و منصور اصلا خیلی هم خوبی میکرد با امام جعفر صادق علیه السلام. یعنی ملاقات های ایشان را که ببینید با امام جعفر صادق علیه السلام، اول میگفت من ایشان را میکشم، درسته؟ گزارش ها که میرسید که ایشان بر علیه شما داره لشکر جمع میکنم، بله می آورد که من ایشان را میکشم. بعد امام جعفر صادق علیه السلام با ایشان که صحبت میکرد نرم میشد، میگفت خدا لعنت کنه مردم را، ما و شما پسر عم هستیم، من شما را خیلی به شما علاقه دارم، بیارید اینقدر پول بیارید به ایشان بدید، با عزت و احترام حضرت را برمیگردانید. یعنی اینا میرسانه که این شخص چند بار دودل میشد که بکشم نکشم، آخرش هم کشت امام جعفر صادق علیه السلام. خب این دنیا حکومت، کسانی که بر منصب حکومت میشینند، بعضی از اینا عقیدهشان خوبه، بعد به خاطر این حب دنیا و به خاطر ظلمی که میکنن، آدم کشی که میکنند، آخر کارشان به کشتن امام دستشان میرسه. امام عصر علیه السلام را خداوند متعال در کنف غیبت حفظ فرموده و الا خامنه ای شاید اگر دستش میرسید میکشت امام زمان علیه السلام.